یکی از روزهای سال 2003 سرنوشت بریتیش سایکلینگ عوض شد. این سازمان که نهاد حاکم بر دوچرخه سواری حرفه‌ای در بریتانیای کبیر است، دیوید بریسفورد را به عنوان مدیر جدید عملکرد خود استخدام کرد. در آن زمان دوچرخه سواران حرفه‌ای در بریتانیای کبیر حدوداً 100 سال میانبایگی و متوسط بودن را تجربه کرده بودند. از سال 1908 آنها فقط یک مدال طلای المپیک را کسب کرده بودند و در بزرگترین مسابقه دوچرخه سواری دنیا، تور دو فرانس، عملکرد بدتری هم داشتند. طی 110 سال هیچ دوچرخه سوار بریتانیایی نتوانسته بود این مسابقه را ببرد. در واقع عملکرد دوچرخه سواران انگلیسی انقدر ناامید کننده بود که یکی از بزرگترین تولید کنندگان دوچرخه در اروپا از فروش دوچرخه به این تیم امتناع کرد. زیرا می ترسیدند که اگر سایر حرفه‌ای ها ببینند انگلیسی ها از تجهیزاتشان استفاده می کنند به فروششان لطمه بخورد. بریسفولد استخدام شد تا بریتیش سایکلینگ را به مسیر جدیدی ببرد. آنچه او را از مربی‌های پیشین جدا می‌کند تعهد بیوقفه‌اش به یک استراتژی است که از آن تحت عنوان اجماع سودهای حاشیه‌ای یاد می‌کند. این استراتژی به دنبال بهبودهای کوچک و جزئی در کلیه کارهای محوله است. بریسفورد می‌گوید کلیت این اصل از جایی می آید که اگر هر آنچه را به راندن یک دوچرخه مربوط می شود جدا کنید و سپس همانها را به میزان 1% بهبود ببخشید، پس از سرهمبندی این اجزا به سود قابل توجهی دست خواهید یافت. بریسفورد و مربیانش کار خود را با تغییرات کوچکی آغاز کردند که احتمالاً از یک تیم دوچرخه سواری حرفه‌ای انتظار دارید. اونا زین دوچرخه ها رو مجددا طراحی کردن تا راحت ترش بشه و الکل روی چرخ ها مالیدن تا چسبندگی بهتری داشته باشه. آنها از دوچرخه سواران خواستند لباس های مخصوص بپوشند که با جریان الکتریسته گرم می شود تا دمای عضلاتشان حین دوچرخه سواری ایدئال بماند. همچنین از سنسورهای بازخورد زیستی استفاده کنند تا واکنش هر ورزشکار به یک تمرین به خصوص ثبت و ارزیابی شود. اونا لباسهای مختلفی را در تونل باد تست کردند و از دوچرخه سواران کوهستانشان خواستند لباس دوچرخه سواری پیست بپوشند چون سبکترند و آیرودینامیک بهتری دارند. اما همینجا متوقف نشدند. بریسفورد و تیمش به کار خود برای یافتن این بهبودهای 1% در بخش‌های غیر منتظره و نادیده گرفته شده ادامه دادند. آنها انواع مختلف ژل ماساژ را آزمودند تا ببینند کدام یک ریکاوری سریعتری برای عضله داره. یک جراح استخدام کردند که بهترین رویکرد شستشوی دست را به هر دوچرخه سوار یاد بدهد تا احتمال سرماخوردگیشان کاهش یابد. متکا و تشکی که باعث خواب بهتر دوچرخه سواران میشد مشخص کردند. حتی داخل کامیول حمل و نقل دوچرخه ها رو رنگ سفید زدن تا بتونن لکه های کوچک غبار روی دیواره را ببینند. زیرا همین گرد و غبار اندک میتونست و عملکرد دوچرخه‌ای که به خوبی تنظیم شده تاثیر بذاره. وقتی این نکات و صدها بهبود کوچک دیگر در کنار یکدیگر جمع شدن، نتایج سریعتر از آنچه تصور میشد از راه رسیدند. فقط 5 سال پس از قبول مسئولیت بریسفورد، تیم دوچرخه سواری انگلستان سلطان مسابقات دوچرخه سواری جاده و پیست در مسابقات المپیک 2008 پکن شد. جایی که اونها 60% از مدال‌های طلای موجود را از آن خود کردند. 4 سال بعد وقتی المپیک به لندن آمد، بریتانیایی‌ها شرایط را بهتر کردند. زیرا 9 رکورد المپیک و 7 رکورد جهانی را ثبت کردند. همان سال
برادلی وینگینز به اولین دوچرخه سوار بریتانیایی تبدیل شد که تور دو فرانس را برد. سال بعد هم تیمیش کریس فروم برنده مسابقه شد و به پیروزی خود در سال 2015, 16 و 2017 ادامه داد و باعث شد تیم بریتانیا 5 پیروزی تور دو فرانس را طی 6 سال داشته باشد. در طول یک دوره 10 ساله از 2007 تا 2017 دوچرخه سوارهای بریتانیایی 178 قهرمانی جهانی و 66 مدال المپیک و پارالمپیک بردند و 5 پیروزی تور دو فرانس را به دست آوردند که اکثر آن را موفق ترین دوره در تاریخ دوچرخه سواری می‌دانند. این اتفاق چگونه رخ داد؟ چگونه تیمی که پیشتر ورزشکاران متوسطی داشت با انجام تغییراتی که در نگاه اول کوچک به نظر میرسند به قهرمانان جهان تبدیل شد و تفاوت بزرگی رو رقم زد. چرا تجمع بهبودهای کوچک منجر به نتایج قابل توجهی شد و چگونه می توانید این رویکرد را در زندگی خود تکرار کنید؟ خب حالا کتاب این صفحه و این نصفه رو خوندم براتون. اگه بخوام که مثلا بگم که این الان چه هایلایتی داشت برای ما، این قسمتشه که میگه کلیت این اصل از جایی می آید که اگر هر آنچه را به راندن یک دوچرخه مربوط می شود جدا کنید و سپس همانها را به میزان 1% بهبود ببخشید، پس از سرهمبندی این اجزا به سود قابل توجهی دست خواهید یافت. یعنی شما هر آنچه که برای پیشرفت فردیتون هست و هر چیزی، یعنی جزء به جزءش رو پیدا کنید و 1% اونو ارتقا بدید، یه سود قابل توجهی میگیرید. این خیلی جمله مهمیه به نظر من. و اینجا هم اگه بخوام یه دونه هایلایت بگم، باز دوباره میگه چرا تجمع بهبودهای کوچک منجر به نتایج قابل توجهی می شود. یعنی شما لازم نیستش که یه حرکت خیلی بزرگی تو زندگیتون انجام بدید تا بتونید یه نتیجه خیلی خفنی بگیرید. امروز 4 اردیبهشت 1403 و امیدوارم که همین 2 جمله تو ذهن شما بتونه به شما خیلی کمک بکنه. ممنونم از اینکه گوش دادید، لایک میکنید. ممنون. خداحافظ.